در اینجا آثار سیل بعد قریب 20 روز هم هنوز دیده می شود. خانواده اسمت الله قاسموف آهسته آهسته به زندگی عادیشان برمیگردد. حالا او شبها را در خیمه سپری می کند. روزانه با پاککاری آثار سیل مشغول می شود. چوی امی MVD معارف امیو بسیار طرفی ما در خدمت سخت کردن. ای حکمت می نداریم که ما را توقع نموندن. یاردم بسیار دادن. امی حوالیمو بسیار لای برآوردن. مهنت کردن. قریب 8-7 دلار امی حوالیمو لای برآوردن. به ساکنان ضرر دیده خیمه و خوراکواری دادند. خانواده مناجات رستم آورا در مسجد محله کاروانگذر جای کردند. شب را آنها در خیمه و حولی مسجد سپری می کنند. آنها انتظارند تا مصالح ساختمانی را گرفته بازسازی را سر کنند. از طرف دولت سلطات آمدن، خانم‌های تازه کردن، کمک کردن. خیلی که میبینه 2 متر آب در آمدگی در خانم‌ها. یگان چیزی زندگی تمام چیزی که داشتیم ما خانه‌های همسایه یافتیم. در گوهره کودک داشتیم، ماشینکا و تمام چیز از طرف دولت خوراک یادم کردن ما. حالا همه آسیب سیل در کولاب شمرده نشده است. پیشتر مقامات گفتند که سیل روز 2 می به 850 خانه ضرر رسانده است. از سوی پرزیدنت به آفت‌زده ها کمک ها رسیدند. مقامات گفتند که این یاری ها از سوزن گرفته تمام ابزار روزگار را در بر می گیرد. همه همی کارگرای همی میری شهر همی امچس اهمیت همه همی اردم که خلای چل همه را برآوردن تازه کردن خراکمون تامین کردن یاردم کردن همی برای تعمیر خانه مونده که اگر چی امکانیتی داشته باشن یاردم کنن. آرد خراکواری هم خیلی چی گرفته ببینید که یالی نه پسودا مسودان خیلی چیزامون چی نکردن. تخته و شیفیر نمی سیمنت هم خیلی چیزامون چی نکردن ولی ندادن. شب 1 می در کولاب باران سخت بارید و سیل آمد. ضربه سیل به بعض منطقه های شهر قریب هر ساله شده است. ولی این بار با دستور سروزیر قاهر رسولزاده قرار شد سه راهه دیوانه‌سای وسیع کرده شود. مقامات برای برطرف کردن پیامدهای آفت نیروی بسیار فرستادند. با آن نیرو اکثر خانه ها پاککاری شده و آسیب دیده ها در خیمه ها جابجا شدند. حالا اکثر آسیب دیده ها در خیمه ها به سر میبرند و تعمیر خانه ها ادامه دارد. به زودی به خانه ها وارد می شوند. اما امیدوارند در آینده از ضربه سخت سیل در اینجا پیشگیری به عمل آید.